گلن زیبا بود. هیچ کس با اندازه اون دوست نخواهم داشت. خنده هاش یادمه، خوبیاش و حسیو که در من ایجاد میکرد. اما وقتی به تو نگاه میکنم تنها چیزی که میبینم چوبیه که رو سر اون پایین میاد و خونیه که رو صورتش پخش میشه. صدای تو میشنوم منو صدا میزنی، صدات که موقع جون دادن داری اداشو در میاری. پس من نمیتونم ببخشم.